تو این جلسه میخوام مدیریت متریال ها و همچنین گرادینت کالر رو بهتون آموزش بدم. مبحث ساده اما پرکاربردی مهم و پایه. من یه دونه مانکی میارم و میخوام به سادگی این رو بهتون توضیح بدم. ساب دیوایت بهش اضافه میکنم و شید اتو اسمس. خب وارد مود متریال میشیم تا متریال نداره دیگه، اینجا بهش بخش مربوط به متریال میام و روی اد نیو متریال میزنم. اینجا تازه بهش یک متریال جدید اضافه میشه که به رنگ سفیده به شکل پیش‌فرض که ما میتونیم رنگ آبجکتمون رو از این قسمت بیس کالر تغییر بدیم. حالا روی هر رنگی که دلمون میخواد روش میذارم. من این رافنسش رو هم کم و کمتر میکنم که این بازتاب نور مجازی که توی صحنه هست اینو خوشگل‌ترش کنه. اینجا نام متریال شماره 1 رو بر ما در نظر گرفته که من اگه بیام اینجا روی به اضافه بزنم یک متریال جدید رو بر من ایجاد میکنه و میتونم رنگش رو تغییر بدم. اما خب توی آبجکتمون که مانکی هست این میمونه بخشی رو براش مجزا در نظر نگرفتیم که جدا کنیم و بخوایم مثلا متریالی رو به عنوان یک بخش جدا براش در نظر بگیریم. بنابراین مثلا اینجا رنگ سبز که هست من باید اینجا حتما قرمز رو حذف کنم تا این سبز نمایان بشه. خب اینو من جلوتر توضیح میدم که چجوری میتونیم بخش رو جدا کنیم و این بخش پریویو هم میتونیم این موقعیت کلی رو تو حالت رندری که قرار داره به شکل کلی متریال رو ببینیم. اما اینجا بحثی که وجود داره، من ازش میام 2 تا کپی میگیرم. وقتی که ما میایم از آبجکتی که بهش متریال دادیم کپی میگیریم، بیام مثلا روی این مانکی شماره 1 میخوام رنگش رو تغییر بدم، میبینم که همزمان روی اون آبجکت هایی هم که ازش کپی گرفتم دارن با هم دیگه رنگشون تغییر میکنن. این دلیلش دقیقاً به خاطر اینه که ما ازش کپی گرفتیم و اون متریال لینک هستش و اگر که بخوام مثلا همین آبجکت رو مستقل کنم و بیام از این بخش که زده شماره 3 یعنی 3 تا ما توی صحنه آبجکت داریم و اگر بیام روی یکی از اینها روی همین عدد 3 بزنم و اینجا اینو قبلا گفتم که وقتی که ما میام روی هر کدوم از این آیکون ها روش نگه می‌داریم یک توضیح، یک جمله اینجا می‌نویسه که یک توضیح مختصر داده. اینجا میاد دیتای مربوط به هر یوزر رو سینگل میکنه که مستقل بشه. من روی این میزنم و حالا اگه بیام رنگش رو تغییر بدم میتونم جداگانه این رو ویرایش کنم. خب میتونم رنگش رو هم برایتنسش رو بیارم پایین‌تر و یه حالت دیگه هم که میتونم بهتون توضیح بدم، من روی این آبجکت دومی میزنم، بعد با این یکی شیفت رو نگه میدارم، کنترل ال رو میزنم. اینجا همون مربوطش به لینک ترانسفر دیتا. بخوام که متریال این یکی با اون یکی آبجکت لینک بشه از همون جنس از همون رنگ، با کمک کنترل ال میتونم خیلی سریع هر ویرایشی که من اینجا انجام دادم رو حتی توی بخش رافنس و متالیک و جاهای دیگهش همین اطلاعات رو دقیقا منتقل میکنه به اون یکی آبجکت و اینجا هم باز همون عدد 2 قرار داره که باز من میام این رو جدا میکنم. خب یه بخشی هم اینجا وجود داره که به شکل یک سپر، آیکون سپر و فیک یوزر. اگر من این رو بزنم و تیکش رو فعال کنم برای سیف کردن یک متریال توی پروژه هامون هست که حتی اگر آبجکتی از این متریال استفاده نکنه این پاک نشه، که ما یه بخشی رو اینجا داریم برای اینکه بخوایم پاک سازی کنیم اون دیتا هایی که استفاده نمیشه. من روی این گزینه مثلا بزنم اینجا برای من مینویسه که چه تعداد آیتمی میتونم اینجا دیلیت کنم و اینجا 9 تا آیتم رو برای من دیلیت میکنه که من ازشون استفاده نمیکنم و میاد و پاکسازی میکنه. خب پس این هم میتونیم رنگش رو تغییر بدیم. بعد حالا بخوام مثلا روی این مانکی یک بخش به خصوصیش رو فقط متریالش رو تغییر بدم، باید وارد ادیت مود بشم. مثلا بخوام چشمش رو یک متریال دیگه داشته باشه، کنترل ال رو میذارم که فقط بخش چشم ها روی فیس بزنم انتخاب بشه و این چشمش خورده جلوه من میبرمش عقب‌تر و پی رو میذارم. هم میتونم سپریت سلکشن بزنم که کلا آبجکتش رو جدا کنه و هم با این متریال اگه بخوام که فقط متریال جدید برای من اینجا ایجاد بشه روی نیو متریال و حتما گزینه اساین رو میزنیم و مثلا رنگش رو به رنگ زرد تغییر میدم. حالا ما توی این آبجکت یک بخشی رو داریم، میتونم اینو بذارم مثلا مین بادی و برای بخش چشما هم اینو بیارم شخصی سازیش رو انجام بدم. اگر که بخوام رنگامیزی روی این مدلم انجام بدم، خب از بخش تکسچر پینت میتونم این کار رو انجام بدم که یک قلمی داریم اینجا و اگر بیام
همین اول کار روش ترسیم رو انجام بدم، اینجا یک پیام میده میسین تکسچر. این یعنی که ما از بخش شیدینگ اینجا ما باید یک نود متریال رو بهش اضافه کنیم برای این آبجکت روی این و این برای چشمش نمیخوام، برای بدنش. حالا درسته که ما اینجا یک متریال جدید بهش اضافه کردیم، اما باید بیایم ایمیج تکسچر رو بهش اضافه کنم. خب روی نیو متریال و از طریق این قطره چکونه با همین رنگ اینجا کالر رو به بیس کالر متصل میکنم. حالا اگه برگردم به لیاوت روی تکسچر پینت، با توجه به رنگی که اینجا بر من قرار داره، مثلا میذارم روی رنگ قرمز، خب میتونم رنگ آمیزش رو انجام بدم به همین سادگی. حالا یه حالت دیگه ای که بریم بررسی کنیم، این دوتا رو من پاک کنم و روی همین مانکیه تمرکز داشته باشیم. میخوام که یک رنگ گریدینت داشته باشه. خب ترکیبی از چند تا رنگ رو من چطوری میتونم روی آبجکتم داشته باشم؟ مثلا این رو بذارم روی قرمز. خب اگر که بیام این BSDF رو به سرفیس وصل کنم، خب همزمان این جفتش به این وصل نمیشه. ببین برای این که ما بخوایم دو تا رنگ رو میکس کنیم خیلی ساده باید نود میکس رو بیاریم، اما نه میکس کالر بلکه شیدر، چون این یک شیدره، هر کدوم از اینا یک شیدرن و ما باید از مجموعه شیدرها این نودها رو به این وصل کنیم. ببین ترکیبی از این قرمزه با این آبی که اینجا وجود داره، حالا با درجه رنگی بالاتر، این حد وسطی که اینجا این بخش فک وجود داره، خب حد وسط ترکیب رنگ‌های آبی و قرمز بر ما صورتی در آورده. خب دقت کنید که هنوز من گرادینت یا همون گرادینت رو بهش اضافه نکردم. خب اینجا این نود رو من سرچ میکنم، میذارمش اینجا. برای کنترل بهتر هم حتما یک کالر رمپ رو میارم. کالر رمپ برای این سفیدی و سیاهی که اینجا قرار داره برای کنترل این گرادینت هستش و کالر رو به فک وصل میکنم. ببین حالا من ترکیب رنگی دارم که خیلی ساده با چند تا نود میتونم اینا رو به هم دیگه وصل کنم. خب از این قسمت هم ما میتونیم این درجه رو داشته باشیم که کدوم قسمتش آبی‌تر و کدوم قسمتش قرمز و اون حد وسطش دیده بشه. خب این قسمت هم برای لینیر و کانستنت وجود داره که میاد خیلی تیز رنگ رو جدا میکنه. خب میتونید امتحان کنید که روی چه ماهیتی قرار داشته باشه و یک کنترل تی هم اینجا بزنیم، این نود مپینگ هم بر ما باز بشه. این هم خیلی باز میتونه جذابش کنه. بذار همون روی این قسمت باشه. ببین این برای چرخوندن و اینکه رنگ دقیقاً توی کدوم بخشش قرار داشته باشه میتونیم اینا رو شخصی سازی کنیم. خب یه دونه نویز تکسچر هم میتونم اینجا اضافه کنم. حالا برای اینکه میکسش کنم اینجا دیگه باید بیام و میکس کالر رو انتخاب کنم. خب یعنی این به بخش B و این یکی هم بخش A. فقط اینکه من اینجا آبجکت رو به وکتور وصل میکنم چون میخوام یک empty اینجا قرار بدم. این هم به این بخش. ببین وقتی ما نویز رو اضافه کردیم اینجا با توجه به اسکیلی که وجود داره میاد یک نویزی اینجا برای ما ایجاد میکنه که با تغییر مقدار این و همچنین دیتیلز جزئیاتی که وجود داره من معمولا روی همون 10 میذارم. یک نویزی رو به شکل رنگی اینجا داریم میبینیم که روی آبجکتمون اضافه میکنم. اینجا یه دونه empty وارد میکنم و بزرگ این هم روی این بخش قرار داشته باشه. دلیلش اینه که میتونم اینجوری ببین بعدن انیمیشن هم میتونم بهش اضافه کنم که با جابجایی این رنگ هم تغییر میکنه. خب این از این اینجا این تغییرات رو، یعنی همون تغییراتی که ما توی مپینگ بخوایم انجام بدیم رو با کمک این empty هم میتونیم انجامش بدیم و این کار رو روونتر و حرفه‌ای‌تر میکنه. خب یه کار دیگه هم که میشه انجام داد، باز کلا بازی با این نودها خیلی میتونه کار رو شیرین کنه. من
البته بذار از این یه کپی بگیرم و بذارمش اینجا، اینو روی پایینی میذارم. میخوام یک امیشنی هم بین اون وسط بین رنگ ها قرار داشته باشه، یک حاله نوری میخوام وجود داشته باشه. خب پس امیشن رو مثلا به مقدار 15 تا، درجهش هم بیشتر میکنم و فقط این که باید کالر رو هم به این فک اینجا متصل کنیم. خب حالا من این رو به لینیر تغییر میدم. باید اینو پیداش کنیم که اینو دقیقا میخواستم، ولی خب میخوام که خیلی کم باشه. ببین بین رنگ قرمز و آبی یک نوری میخوام قرار داشته باشه که این نور هم باید بریم از بخش کامپوزیتینگ، اینجا ما گلیر رو سرچ کنیم. حالا میتونیم بزنیم روی همون بلو و روی های، که موقعی که میخوایم خروجی هم بگیریم این نوار وسطی، این حاله‌ای که وجود داره به رنگ سفید نورانی میشه. البته ما اینجا دوربین نداریم، من یه دونه دوربین هم بیارم بخوام از این نما یه رندری هم از اینجا داشته باشیم. میبینید این بخش وسط رو میاد برای ما یه افکت خیلی جذابی رو ایجاد میکنه. خب امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشه. بچه نظراتتون رو تو کامنت ها برای من بنویسید. ممنون.